تو این فیلم به عنوان حسن ختام فیلم های آنالیز ترکیبی چند تا مسئله خاص رو میخوام با هم دیگه حل کنیم. بریم سریع سراغ مثالمون. در شکل مقابل چند مستطیل وجود دارن؟ سوال چی گفته؟ یه شکل داده؟ میگه چند تا مستطیل اینجاست. بعضی میگه کاری نداره بریم بشماریم. 1, 2, 3, 4, 5, 6 اینم 4 ردیفه میشه 4, 6, 24 تا. یه دونه هم بزرگه اونا که خیلی باهوش‌تره مثلا میگن 25 تا. نه خیر، خیلی اینجا مستطیل است. مثلا یه مستطیل اینا هاشش، یه مستطیل اینجا قرار داره، یه مستطیل اینجا قرار داره. خیلی مستطیل من اینجا دارم میبینم. اگر تعداد مستطیلا رو بخوام بیام حساب کنم چیکار باید بکنم؟ میام یه ذره فکر کنیم مستطیلا چی جوری درست میشن. یادتون تو فیلم قبل یه وقت خواستیم چارزلی درست کنیم، نقطه میدادیم رو محیط دایره، میگفتیم بیاین 4 تا نقطه انتخاب کنیم، یعنی رأسا رو انتخاب میکردیم. مثلث میگفتیم 3 تا رأس لازم داریم. اینجا رأس نداریم، خط داریم. 1, 2, 3, 4, 5 تا خط افقی دارم، 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 تا خط عمودی دارم. اگه من بخوام یک مستطیل درست کنم کافیه 2 تا خط افقی و 2 تا خط عمودی داشته باشم. از برخورد اینا یه مستطیل درست میشه، مثل این مستطیلی که اینجا درست شد. یه بار دیگه نگاه کن، مثلا 2 تا خط افقی و 2 تا خط عمودی رو بکشم، از برخوردشون یه دونه مستطیل درست میشه. پس وقتی میخوای تعداد مستطیل رو حساب کنی، تعداد حالات انتخاب این خطا رو می‌نویسی. خب من چند تا خط افقی میخوام؟ 2 تا. از چند تا؟ 1, 2, 3, 4, 5 میشم 2 از 5. ضرب داره. 2 تا خط عمودی هم میخوام از 7 تایی که داریم، 2, 4, 6, 7. پس میشه 2 از 5 ضرب در 2 از 7، جواب 210 تا مستطیل من تو اون شکل دارم میبینم. به راحتی دوستان تعداد مستطیل ها رو به دست بیارم. یه مثال دیگه، در شکل مقابل چند مربع دیده میشود؟ خب سخت‌تر شد. مربع دیگه باید مثل قبلی نیستش بگی 2 تا خط افقی 2 تا خط عمودی، اون برای مستطیله. مربع باید ضلع‌هاش با هم برابر باشه. اینا که می‌خوای حساب کنی، تو کتاب اومده یه فرمولی گفته، کتاب‌های کمک آموزشی ممکنه این فرمول رو ببینی. ما اون فرمول رو بهتون یاد نمی‌دیم. یه راه خیلی خوب می‌خوام بهت بگم. برای مربع‌ها اول بیا مربع‌های به طول واحد رو حساب کنیم. چه جوری؟ 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5 میشه 6 ضرب در 5، یعنی 30 تا. حالا مربع‌های به طول 2 میشه 5 ضرب در 4. از هر کدوم یه دونه کم کن. مربع‌های به طول 2 رو می‌خوای حساب کنی، از هر کدوم یه دونه کم کن. یه دونه از این، یه دونه از این. 20 مربع به طول 2 داری. میگی نه اینجا نگاه کن. مربع به طول 2 بعد طولش 2 باشه دیگه. این یکی، این 2 تا، این 3 تا، این 4 تا، این 5 تا، این یکی، این 2 تا، این 3 تا، این 4 تا میشه 5 ضرب در 4. به همین راحتی. پس قاعدتا می‌دونی مربع‌های به طول 3 چی میشه؟ از هر کدوم اینا یه دونه کم کن. میشه 4 ضرب در 3، یعنی 12 تا. مربع طول 4 چی میشه؟ دوباره از سر کنیم یه دونه کم کن. 2 ضرب در 3 ضرب در 2 میشه 6. بعضی میگن تا کجا بریم؟ تا اونجایی که به 0 برسیم. مربع طول 5، یه دونه از این کم کن، یه دونه از این کم کن، میشه 2 ضرب در 1 2 تا. مربع طول 6، یه دونه از این کم کن، یه دونه از این کم کن، 0، یعنی نداریم. پس جمع کل اینا میشه تعداد کل مربع که میشه 70 تا. پس برای مستطیل گفتم 2 تا خط افقی 2 تا خط عمودی انتخاب میکنیم، تو هم ضرب میکردیم. برای مربع ها میان چیکار میکنیم؟ اول مربع به طول 1 رو بشمر، از این کم کن، از این کم کن، همینجور بیا پایین، از یه جایی به بعد 0 میشه، بعد همه رو با هم جمع کن. این روش خیلی خوبه. مثال بعدی، در شکل مقابل به چند طریق میتوان از آ به بی رفت به طوری که حرکت همواره به سمت راست و بالا باشه؟ یه شکلی به من داده، میگه از آ میخوام به بی برم، مسیری که میخوام طی کنم فقط میتونم راست و بالا برم، پایین و چپ نداریم. چند تا مسیر اینجا وجود داره؟ بیام یه مسیر دلخواه خودمون بکشیم، یه مسیر دلخواه. مثلا من اول میرم بالا، بعد میرم راست، میرم راست، میرم راست، میرم راست، میرم بالا، میرم بالا، میرم بالا، میرم بالا، میرم راست، میرم راست. این یک مسیر دلخواه شد، از آ به بی. شما میتونید تو خونه یه مسیر دیگه بنویسیم. بیام این مسیر رو بنویسیم برای خودمون. مسیری که من نوشتم بالا بود، یعنی بی، راست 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 یعنی 4 تا آر، بالا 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 یعنی 4 تا بی، راست راست یعنی 2 تا آر. این مسیر رو من نوشتم. شما میتونید فیلم همینجا استاپ کنین، یه مسیر دلخواه خودتون بنویسین. وقتی که این کارو میکنین میفهمین فرق بین مسیر دلخواه من با مسیر دلخواه شما تو یه چیزه. شما هم دقیقاً 1, 2, 3, 4, 5, 6 تا راست استفاده کردین، 1, 2, 3, 4, 5 تا بالا.
ولی فقط تنها فرقش اینه که جاهاش با این فرق کنه. این مسیری که من نوشتم با مسیری که شما نوشتین دقیقاً تعداد راست و بالاهاش یکیه، تنها فرقش اینه که جاهاشون عوض شده. گرفتی میخوام چی بهت بگم؟ میخوام بهت بگم تعداد مسیرهایی که از آ به بی وجود داره همون جایگشت این حروفن، همون جایگشت اینان، به همین راحتی. اینا چند تا؟ 2 4 6 8 10 11 تا. 11 تا به چند حالت کنار هم قرار میگیرن؟ 11 فاکتوریال. چون تکراری داریم، چند تا قرمز داریم، چند تا آر داریم، چند تا راست داریم؟ 6 تا، یه 6 فاکتوریال. چند تا بالا داشتم؟ 5 تا، یه 5 فاکتوریال. پس یادت باشه توی مسیرها کاری که میکنی چیه؟ یه مسیر دلخواه رو مینویسی، راست و بالاهاش رو پیدا میکنی، چند تا راست داری، چند تا بالا داری، بعد جایگشت اونا میشه تعداد کل مسیرها. چراش هم بهت گفتم، تا 10 تا مسیر دوست داشتی تو خونه بشین برای خودت بنویس. وقتی مسیرها رو مینویسی، تنها فرقی که بین مسیرات وجود داره عین من مسیرها رو مینویسی فقط اینه که جاهاشون عوض شده. پس تعداد جایگشت این حروف میشه تعداد کل مسیرهاست. یکی دیگه از اینا میخوام حل کنم که شرط داشته باشه. مثال بعدی رو دقت کن. شهری به صورت شکل مقابل است. شخصی میخواهد از نقطه او به آ برود. تعداد مسیرهای ممکن به طوری که از بی عبور کند را بیابید. حرکت فقط به سمت شرق و شمال مسیر است. سوال میگه یه شخصی از آ به او میخواد بره، میخواد حتما از بی هم بگذره، چند تا مسیر وجود داره؟ خب دوباره بیم یه مسیر دلخواه خودمون بنویسیم، از او به آ به طوری که از بی بگذره. یه مسیر دلخواه: بالا راست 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 بالا راست راست، دلم خواست اینجوری کشیدم. حالا از بی میخوام برم به او، میرم بالا میرم بالا میرم راست میرم بالا، اینم یه مسیر دلخواه. مسیرمو مینویسم، نگاه کنیم بچه ها. بالا راست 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 بالا راست راست، رسیدم به بی، یه فاصله گذاشتم. حالا از بی رفتم به او، شد بالا بالا راست بالا. پس اگه من بخوام از او، از آ به او برم، دقت کن، از آ به او به طوری که از بی بگذرم، کاری که باید بکنم چیه؟ اول باید از آ به بی بیام، بعد از بی به او برم. یعنی تعداد مسیرهای از آ به بی رو حساب میکنم، یه بارم تعداد مسیرهایی که از بی به او رو حساب میکنم، تو هم ضرب میکنم، میگم میرم از آ به بی و از بی به او، برای اینکه شرطم برقرار بشه. پس اینا تو هم ضرب میشن. حالا تعداد مسیرهایی که از آ به بی اینه، گفتم جایگشت اینا میشه. خب اینا چند تا؟ 2 4 6 7 تا، میشه 7 فاکتوریال تقسیم بر تکراری داریم، بله، یه 2 فاکتوریال، یه 5 فاکتوریال. من بخش ضرب داره، اینا تعداد مسیرهایی که از بی به اوه، چند تا است؟ 4 تا، جایگشتش 4 فاکتوریال تقسیم بر 3 فاکتوریال. دیگه حاصلش حساب کنیم میشه 84. دیگه ساده سازیش خودت انجام میدیم. و اما مثال آخرمون، منشی یک شرکت میخواهد 5 پاکت نامه را به صاحبانش بفرستد. در چند حالت هیچ یک از پاکت نامه ها به دست صاحبانش نمیرسد؟ این سوالم دارم حل میکنم یک مسئله خاصه به اسم منشی گیج معروفه. منشی گیج چی میگه؟ میگه اگر بخواد یک منشی ان تا پاکت رو به صاحباش ارسال کنه به طوری که هیچ کدوم از پاکت ها به دست صاحبش نرسه، یا نه ان تا مهره رو بخواد توی ان تا جعبه بچینه به طوری که هیچ مهره ای تو جعبه همرنگ خودش قرار نگیره. این تیپ سوالا رو از یک فرمول میان تعداد حالتاش حساب میکنن. تعداد حالت منشی گیج برای ان تا شی میشه ان فاکتوریال ضرب در همچین رابطه ای، 1/2 فاکتوریال منها 1/3 فاکتوریال به علاوه 1/4 فاکتوریال منها 3 تا نقطه تا مثبت و منفی 1/n فاکتوریال. نمیدونیم عدد آخر مثبت یا منفی، چون یک در میون علامت چی میشه؟ عوض میشه. برای این سوال تعداد حالت منشگیش برای 5 تا پاکت رو می‌خواستیم، پس میشه 5 فاکتوریال ضرب در 1/2 فاکتوریال منها 1 انقدر میرم تا به 5 فاکتوریال برسم، 1/3 فاکتوریال به علاوه 1/4 فاکتوریال منها 1/5 فاکتوریال. 5 فاکتوریال 120، این 120، این 4 فاکتوریال میشه 24، این 3 فاکتوریال میشه 6، این هم میشه 2. حاصلها رو مینویسم، یه مخرج مشترک دیگه میگیرم و عدد نهایی به دست میاد 44 حالت.